عرض ادب و احترام، آلبانی، مقر گروهک منافقین، سازمان منافقین خلق. و میدونید آلبانی تو این یک روز گذشته خبراش به شدت داره رسانه‌ای میشه. سفارتخونه ما رو تعطیل کرد و 24 ساعت زمان داد تا دیپلمات‌های ما از آلبانی بیان بیرون. آمریکا هم اشاره‌هایی داشت آلبانی جزو ناتوه. اتفاقاتی داره میفته خیلی مهمه، اینا در راستای یکدیگره. یک نکته‌ای که تو این بین داره بهش اشاره میشه اینه که ایران حملات سایبری داشته به آلبانی. نوع جنگ ها تغییر کرده. ناتو وقتی ایجاد شد 14 تا ماده داشت. ماده 4ش میگه وقتی یک کشور عضو ناتو احساس در واقع بی امنی کنه، احساس کنه امنیتش در خطر هست، میتونه جلسه ناتو رو فعال کنه. این در حال لهستان اتفاق افتاد تو بخشی که روسی رفت و سراغ کریمه، تو اون مقطع لهستان من این کارو کرد. اما وقتی روسیه به اوکراین حمله کرده، این بحث ماده 5 ناتو خیلی داره دست به دست میشه، راجعش صحبت میشه. ماده 5 چی میگه؟ اگر به یک کشور عضو ناتو حمله بشه، دیگر کشور عضو ناتو وارد درگیری خواهند شد. حالا نوعی از حمله سایبری، اینها مدعی هستن از سمت ایران افتاد سمت آلبانی. این در واقع توی ماده 5 اشاره شده به حمله نظامی. اون موقعی که این ماده ها رو در واقع اینها تعریف میکردن، چیزی به اسم سایبری، حمله سایبری نداشتیم. جنگ های عموما کلاسیک بود. الان جنگ در دنیا تغییر کرده، مدلش تغییر کرده. میشه از ماده 5 روح این ماده رو در واقع تفسیر کرد به اینکه حتی یک حمله سایبری به کشور مثل آلبانی میتونه در واقع این ماده رو فعال کنه و کلیت ناتو در مقابل مثلا ایران قرار بده. اما بحث فقط آلبانی نیست. من عنوان کرده بودم وقتی حوزه بالکان رو در نظر بگیرید، یه نکته ویژه و کلیدی داره. این سمت اوراسیا که در نهایت میشه ترکیه، دریای سیاه، روسیه، ترکیه، گرجستان، این ور دریای سیاه هست. اون ور دریای سیاه میره به سمت بالکان، میره به سمت یونان، میره به سمت سربستان، مقدونیه، آلبانی، مونتنگرو، اون و رومانی، این بر میشه بالکان، بعد مثل اروپای شرقی. این بخش اوراسیای ما هست، بخش اروپایی اوراسیاه. اون فضای در واقع قبل از فروپاشی تا جمع شوروی، اینها جزوی از بلوک شوروی بودن، هم پیمان شوروی بودن تو اون پیمان ورشو. اون ور کی بود؟ آلمان غربی و دیگر کشورهای جزء ناتو بودن، مثل ایتالیا. این کشورها متفاوتن، مثل انگلستان. خب بعد از فروپاشی تا جمع شوروی، یوگسلاوی هم دچار فروپاشی شد. حمله ناتو به در واقع یوگسلاوی، حالا این کشورهای کوچک مجدد پیوستن به اتحادیه اروپا. اون تحلیل بالکانم رو به موقع ضبط کرده بودم، یه اشاره مجدد بکنیم تو یکی دو دقیقه. دوستانی که تازه به جمع پیوستن متوجه بالکان بشن. شما امپراتوری عثمانی رو داشتید، بالکان عضوی جزوی از امپراتوری عثمانی بود. عثمانی داشت میرفت به سمت تزلزل، به سمت اینکه پایه های حکومتش در 7-8 دهه داشت رو به افول میرفت. توی محور رومانی با روسیه درگیر بود، روسهای ارتودکس، تعدادی از ارتودکسیای سربستانی پاشتن رفتن تو محور روسیه با عثمانی جنگیدن تو رومانی. خود اونا اومدن تو سربستان علم جدا شدن بلند کردن. 1806 بود، سلسله جنگ‌های اتفاق افتاد. در امتدادش روسیه، انگلستان و فرانسه و ایتالیا اومدن زیر پای یونانی‌ها که چرا نشسته اید شما و یک تاریخ اساطیری و آگممنون، و شما مهد غرب هستید و باید عزت غرب رو برگردونید. ما یونان میره به سمت استقلال، جنگ‌هاش با تو عثمانی شروع میشه. اینا در گذر 3-4 دهه در واقع جدا میشن، بالکان جدا میشه، سربستان، مقدونیه، کرواسی، همین یونان، مونتا کوزوو رو این انگلیسی ها میان میدن به پادشاه رو توش مجلسان که هیچ ربطی به اونا نداشت. این میشه اختلاف سربستان با اونا. سربستان کنید جزوی از خاک منه. تو جنگانی اول که ولیعهد اتریش مرد، اونا پا میشن میان حمله میکنن به سربستان.
منتها این کشورهای حوزه بالکان که از عثمانی جدا شدن یه بلوک تشکیل میدن برای مقاومت به اسم یوگسلاوی، کشور یوگسلاوی ایجاد میشه برای مقابله با در واقع حملات اون بخش اروپا. خب شوروی در 1990 دچار فروپاشی میشه، به معنی اینکه شوروی قدرتش از دست میده، برای اینکه حالا این محور رو بیارن جزء خودشون، ناتو میاد سراغ یوگسلاوی و از همه جهت میزنن. دوباره یوگسلاوی هم منحل میشه، حالا جنگ داخلی، وقتی شما یک دایره پادشاهی رو قرار میدی، کشورهای کوچک که منابع محدود دارن در کنار هم معنا پیدا میکنن، وقتی این پادشاهی رو به تزلزل میره اینا درگیر میشن. خب یوگسلاوی هم بعد از در واقع حمله ناتو که از بین رفت، حالا این کشورها دوباره محدودن، سرمایه های محدودی دارن، منابع محدودی دارن، مرزهای محدودی دارن، وارد اون درگیری های میشن که تو بوسنی، توی کوزوو، توی بخش کرواسی اون جنگ های معروف سرب ها رو داریم و قتل عامی رخ میده. مجدد این کشورها میان توی یک پادشاهی به نام اتحادیه اروپا. حالا توی این پادشاهی جدید دوباره همه چی امنه، چون مرزها دیگه معنا نداره. شما با یه ویزا، یه شنگن میتونی از هر کشور اروپا که میخوای تو 20 دقیقه مرزش عبور کنی به کشور دیگه، کوچیکه دیگه. حالا پایه‌های خود اروپا داره متزلزل میشه. دعوا بر سر این بخش اوراسیاست. ما تو بخش اوراسیا آفریقا را با آزاد کردیم. شامات رو آزاد کردیم. آسیای میانه رو آزاد کردیم. قفقاز رو هم دست خودمونه. اومدیم تو بخش اروپای اوراسیا. نه اروپای اطلسی که مرز پرتغال، انگلستان و ایتالیا، اینو اروپای اطلسی هم کارشون نداریم، همه اقیانوس اطلس هم. این بخش اوراسیای خودمونه. این بالکان و اروپای شرقی از آلمان شرقی تا لهستان و اوکراین، اون سه کشور مولداوی، لتونی، لیتوانی، کشورهای بالکان مثل سربستان، کوزوو، مقدونیه، رومانی، کرواسی، اینها کشورهای حوزه اوراسیان جزء تمدن بلوک شرق بودن. اصلا مسیرشون تجارت زمینیه، نقطه اتصالن. اینجا رو حالا اینجا رو داشته باشید، یه پادشاهی داریم به اسم اتحادیه اروپا، پایه های حکومتش متزلزل شده. روسیه اومده سراغ اوکراین، همه جوره بلوک شرق پشت روسیه. حالا منابع اقتصادی و انرژی اروپا، اتحادیه اروپا داره بهشون فشار میاره، دارن وارد مرحله سخت ماجرا میشن، پاییز و زمستان. توی این مقطع دو تا احتمال وجود داره. احتمال اول، آلمان بیاد بگه من دیگه نمیتونم، داره یه فاجعه رخ میده، روسیه بیا با هم توافق کنیم. بالکان بیاد بگه آقا بیاید توافق کنیم، به ما گاز بدید و ما اصلا تحریم‌های آمریکا رو هم اعمال نمی‌کنیم، تحریم‌ها رو هم برمی‌داریم. بحث اوکراین و روسیه هم دعوای خانوادگی به خودش مربوطه. یه طرف قضیه اینه، یعنی اوراسیای اروپا، اروپای اوراسیایی از ساختار سیاست خارجی آمریکا جدا میشه، میاد منافعش رو باز تعریف میکنه با بلوک شرق. یه جای دیگه هم هست اون ور ماجرا که آمریکا باید جلوشو بگیره. خب برای اینکه جلوشو بگیره باید چند تا کار انجام بده. محور اول، توی بخش بالکان ما سربستان داریم که دیدگاهش به روسیه نزدیکه. شما خود بین اوکراین و مولداوی ترانسنیستریا داری که به روسیه نزدیکه، یعنی شما اودسا رو بگیرید، ترانسنیستریا هم عضوش میشه، مولداوی میشه میاد روبروش قرار میگیره. شما توی بخش بالکان کشورهایی رو دارید که با هم درگیرن، بخشی تمایل به شرق دارن، بخشی تمایل به غرب دارن و اینا به هم دیگه قطع اتصال دارن میدن. خب پس محور نزدیک به خودش رو تقویت کنه. این یه نکته. نکته بعدی این هست، بالکان جاییه که باید دست غرب بمونه. شما اگر ترکیه رو جزء ناتو بدونید، یونان رو هم جزء ناتو بدونید، یه اتفاقی داره میفته. چی این اتفاق؟ دلیلش رو بهتون میگم. توی بخش ناتو یه ماده پنجی هست که خیلی داره راجع بهش صحبت میشه، یه ماهه. این ماده پنجه میگه اگر به کشور عضو ناتو حمله بشه، کشورهای دیگه ناتو باید بیان ازش دفاع کنن. اینجا یونان رو دارید، اینجا ترکیه رو دارید. قضیه چیه؟ چرا آمریکا داره یونان رو تسلیح میکنه؟ یکی از اصلی ترین و آخرین موارد این هست.
در پروژه جاده ابریشم و اوراسیا گرایی برای اینکه بلوک شرق یکی بشه راه ها مهمند، از چین، آسیای میانه و ایران و شامات تا قفقاز و در واقع آسیای صغیر ترکیه، اینا باید بیان متصل بشن به راه ها، همه منافع مشترک تعریف کنن، مثل پروژه شمال به جنوب و شرق به غرب. ما یه دعوا با ترکیه داشتیم سر این کوریدورا. ما میگفتیم کوریدور بشه شرق به غرب و جنوب به شمال ایران، اون میگفت نه کوریدور بشه آسیای میانه به ترکمنستان، آذربایجان، از زنگزور به ترکیه. جدای از این که این دعوا رو ما ببریم یا اونا که ما بردیم، اما راه‌های بخش اوراسیایی اروپا به بلوک شرق مشخصه. محور گرجستان دریای سیاه به اروپا، محور ترکیه به بالکان. حالا شما میخوای بخش اوراسیا رو اجازه ندی، اروپای اوراسیایی رو اجازه ندی از اروپای اساسی جدا شه، بعد چیکار کنی؟ بعد این محور رو قطع کنی، یعنی یونان و ترکیه بعد وارد جنگ بشن تا این اتصالات این کشورهای عضو بالکان نتونن بپیوندن. خب همزمانی که خب ترکیه هم جزء ناتوئه، این چطوری میشه؟ همزمانی که داره ماده 5 تو نقاط مختلف تقویت میشه، یکیش تو آلبانیه، صحبت از این هستش که ماده آلبانی جزء ناتوئه و حمله سایبری یه حمله به تمام این کشورهای عضو ناتو هست. آره جون عمتون، ما میتونیم در آینده ماده 5 رو هم برای این لحاظ کنیم، ولی الان زوده، پیچیدگی های زیادی داره، پالسشو میفرسته. یه طرف دیگه یونانه، یونان هم اگه به کشوری بشه حمله کنه جزء ماده 5، کسی حق نداره حمله کنه. حالا اگه ترکیه حمله کنه بحث شده است، ترکیه خودش جزء ناتوه هست. یه ماه پیش ارتش آمریکا اومد چیکار کرد؟ اومد اعلام کرد که ما تایید میکنیم که حضور ترکیه در سوریه نوعی از فضای قتل و کشتار و در واقع فضای نوعی از نسل کشی بوده. این دقیقاً اشاره به ماده‌ای داره که آمریکا طبق اون ماده میتونه ترکیه رو از ناتو اخراج کنه. یعنی همزمان که ماده 5 داره فعال میشه، ماده 5 چی بود؟ اگه به کشوری از ناتو حمله شه، همه کشورهای ناتو باید بهش بپیوندن. یک جا هم در تا ترکیه ماده‌ای فعال شده که هر زمان آمریکا اراده کنه ترکیه با اساس اون ماده از سوریه اخراج میشه. بچه اردوغان سعید دست کشید، بخشش ما فشار آوردیم، بخشش هم اون قضیه. آمریکایی‌ها رو اون پالایشگاه نفتی بودن، ترکیه می‌خواست بیا سراغشون، اون ماده رو فعال کردن، ترکیه هم یه ذره سر اون قضیه عقب کشید، یه ذره محور ایران کامل ایستاد. و حالا اینجا یه چیز دیگه، شما آلمان رو هم دارید که ممکنه بپیوند محور روسیه، محور لهستان داره فعال میشه، میگه غرامت دارن یه کاری میکنن بالکان یه نقطه‌ای توش ایجاد بشه. اون نکته چیه؟ کشورها نتونن بر اساس وضعیت شدید اسفبار و خطرناک و فاجعه آمیز ماهای پیش رو از ساختار قبل جداشن. خواستن جداشن یه جنگ، حالا کشورهای عضو ناتو باید طبق ماده 5 باشن بیان درگیر جنگ شن. اینجا دیگه آلمان نمیتونه بیاد با روسیه توافق کنه، بعد باشه بیاد با صربستانی که با روسیه هست وارد جنگ بشه، یونان هم سمت ترکیه بره. حداقل تو این نظم جدید اون بخش اروپا رو از دست ندن، حتی اگه فاجعه رخ بده. اینجاست که اون بخش در واقع ماده 5 رو توی آلبانی دارن فعال میکنن به نسبت ایران، توی بخش یونان به نسبت ترکیه، توی بخش لهستان به نسبت فضای روسیه. این در واقع قطع اتصال با کشورهای محور. آلمان محوره، میخواد بیاد گاز بگیره، یه ما هم گاز نداره، صنعت این کشور اروپاست، داره ورشکسته میشه. فاجعه غذایی سال آینده رو بگید، کارخونه‌های کود اروپا تعطیل شدن، نمیصرفه، تعطیل شدن، بدون کود محصول 50% کاهش پیدا میکنه. ما سال دیگه همه جای دنیا 50% محصول داریم، به دو سه تا کشور خاص مثل آمریکا، روسیه، چین. این فاجعه رو اینا باید جمعش کنن و این ماده 5 فعال میشه، امکان رو از این کشور رو خواهد گرفت با درگیر کردن این کشور رو به عنوان بخشی از فضایی که متحد هستن به بحث ناتو بودنشون و باید بیان توی جنگ. اینجا امکان گفتگو از بین میره. تمام این بخش فعال شدن ناتو، ماده 5 ناتو، برای دو عامل هست. یک،
این کشورها رو گفتگو و در واقع رسیدن به توافق رو با محور بلوک شرق قطع کنه و همچنین پروژه اوراسیایی بلوک شرق رو که در نهایت از کوریدورها میرسه به بالکان اروپای شرقی و متصل میکنه مثل همون جاده ابریشم قدیم با درگیری محور یونان ترکیه قطع کنه، حداقل اون بخش رو بر خودش نگه داره. حالا بلوک شرق چیکار باید بکنه؟ بذارید بمونه، کمی تحلیل جذابیت خوش از دست نده، منم بعد جنسی کنم بذارم توی یک فرصت مناسب بیام راهکار و در واقع راهبردی که بلوک شرق انجام خواهد داد رو بهتون توضیح بدم. امیدوارم تحلیل مفید بوده باشه. پاینده ایران، همیشه ایران، برای ایران.